که متخصص اطفال در شفاخانه سنت جوزف دانشگاه مریلند هستند. خواهش کردیم که از تجاربشون صحبت بکنن. دکتر سبا در مدت تقریبا نیم ساعت صحبت میکنن با رزو و سوالات دکتر سبا میپردازیم. دکتر سبا بسیار خوش آمدین، بفرمایید. میکروفون در اختیار شماست. تشکر بسیار زیاد. سلام به همه دوستا و کسایی که در پریزنتیشن امروز ما شریک هستند. ما گل مناله هستم، پیدیاتریشن در شفاخانه سنت جوزف مدیکال سنتر که یک سیستر ارگانیزیشن یونیورسیتی آف مریلند است. خب دکتر سب سادات گفتن که در هفته‌های گذشته در مورد کووید بسیار زیاد قبلا دیسکشن ها صورت گرفته و تقریبا بسیار زیاد معلومات امروز مگی شیر شده. با وجود که کووید برای تقریبا 4-5 ماه گذشته امروز ما سمت فکر میشه که ما شما با این تمام زندگی خود امروز در جنجال بوده باشیم و روز به روز تغییرات بسیار زیاد واقع میشه. روز به روز گایدلاین ها و ریکامندیشن ها در قسمت تداوی و در قسمت منیجمنت مریضای کووید تغییر میکنه که پیدیاتریک از این جمله مستثنا نیست. در پیدیاتریک یک سپکتروم بسیار عریض بگویم که شامل می باشه که از نیوبورن گرفته تا سن 21 سالگی، انفنت، اطفال و نوجوانان همه را در میگیره و افکت میسازه. بیان که شروع کنیم از تغییراتی که در لیبر اند دلیوری در پیش مادرها و نوزادا به وجود آمده و از اینجا اساس تا طرف اطفال بزرگتر بریم و بالاخره یک کمک هم در مورد مسی که در این روزا بسیار زیاد توجه همگی را به خود جلب کرده، مولتی سیستم انفلاماتوری سندروم ان چیلدرن، کمک صحبت بکنیم. خب قسمی که میفهمین در این مملکت سابق مادر میتونست که به شفاخانه بره و تمام اعضای فامیل امرش یک جای باشه، حتی در اتاق ولادت میتونست که شوهر خانم امرا با دیگه اعضای فامیل امرش یک جای باشه. متاسفانه که فعلا مادرها از اون و سپورت برخوردار نیستن. بسیاری از شفاخانه ها only one visitor پالیسی دارن که تنها یک نفر میتونه امرای مادر باشه و قسمی که میفهمین بعد از ولادت مادر به بسیار زیاد سپورت ضرر داره، هم از لحاظ فیزیکی و هم از لحاظ روانی و متاسفانه او برش حال اویلیبل نیسته. تمام مادرایی که به لیبر اند دلیوری مراجعه میکنن پیش از اونا تست کووید صورت میگیره. کسایی که منفی هستن فقط تمپریچرشان بعد از او چک میکنیم و پدر طفل که معمولا only one visitor می باشه هر باری که داخل شفاخانه میای باید که چیشان چک شود، تمپریچرشان چک شود. در صورتی که پدر تب داشته باشه دیگه حتی او هم نمیتونه که داخل شفاخانه بیاید. در مادرایی که کووید پازیتیو هستن در اونا باز کمک متفاوت می باشه. مادرای کووید پازیتیو میتونن که انتخاب کنن که آیا میخوان امرای طفل خود باشن یا نباشن. در صورتی که امرای طفل خود نمیخواین باشن، طفل ما از پیش مادر جدا میسازیم. خب در شفاخانه ما به صورت عمومی 100% روم این است، یعنی تمام طفل امرای مادرشان در اتاق می باشن، نرسری علیحده نداریم. در صورت طفلی که مادرش نمیخواد امرش باشه او را ما در وارد پیدیاتریک ادمیت میکنیم. در 24 ساعت وقتی که طفل 24 ساعته میشه اولین تست کووید پیش اجرا میکنیم و بعد از او وقتی که طفل 48 ساعته میشه اگر هنوز هم در شفاخانه باشن تست دوم کووید پیششان اجرا میشه و بعد از او یا تلمدیسن و یا که یک اپاینتمنت امرای پرایمری کیر برش ارنج میشه و تمام معلومات بر از اونا سابمیت میشه و بعد از او مراقبت از اونا ادامه پیدا میکنه. یک تعداد مادرها میخوان که امرای طفل خود باشن، در اون صورت ما مادرها را انکارج میکنیم که همیشه ماسک در بینیشان باشه وقتی که امرای طفل انتراکشن میکنن و باز هم در 24 ساعت و 48 ساعت بعد از تولد طفل
معاینه کووید پیش طفل صورت میگیره و بعد از او به پیدیاتریشنش رفر میشه. همچنین در یونیورسیتی اف مریلند ما کووید کلینیک داریم که متاسفانه در این وقت زیادتر دکتر صاحبایی که در کمیونیتی هستن نمیخواین که طفلایی که کووید پازیتیو باشن اونا را اکسپت کنن و تیک کیر کنن برشان. باز اونا را ما رفر میکنیم به کلینیک کووید یونیورسیتی اف مریلند. وقتی که از نوزاد بالاتر مییم در قسمی که همگی ما میفهمیم کووید 19 در پیش طفلای پایینتر از 1 سال زیادتر شدیدتر سیر میکنه. وقتی که طفل با feeding difficulty، تب، lethargy و irritability به شفاخانه میآید، مخصوصا اگر پایینتر از 3 ماه باشه تمام رول اوت سپسیس پیشش صورت میگیره که معاینات خونش میشه، CSFش میشه و همچنین کووید تست و دیگه وایرال پنل پیشش روان میشه و نظر به که طفل چقدر مریض است یا ای که در وارد پیدیاتریک بستر میشه یا به انتنسیو کیر یونت رفر میشه. خوشبختانه تعداد کیسای اطفال تا حال در امریکا پایین است و قرار آخرین ارقامی که من چک کردم دیروز از CDC در حدود 240 چند طفل تا هنوز مصاب کووید بوده که اندر 1 year بودن. در اطفال بزرگتر نظر به که با چی نوع لوحه پرزنت میشن، تقریبا هر طفل که در ایمرجنسی روم با فیور میآید او را ما PUI یا پیشن اندر انوستیگیشن قبول میکنیم و پیشان تمام حداقل ات مینیمم کووید تست پیشان روان میکنیم و وایرال پنلشان میگیریم. اگر طفلا زیادتر از فیور اعراض داشته باشن، یعنی زیادتر از 1 ارگان سیستم پیشان افکت شده باشه، در صورت باز معاینات CBCD ات مینیمم پیشان صورت میگیره و اگر ببینیم که لیمفوپینیا داره در صورت باز اد میکنیم دی دایمرز و فریتین لول و CRP و تمام معاینات دیگر. چون ما امروی داخل شفاخانه خود ICU نداریم، اما یونیورسیتی اف مریلند چون ما جزش هستیم که از اینا بسیار باسانی میتونیم در تماس باشیم. به خاطر تقریبا هر مریض ما میتونیم از اونا نظر بگیریم و نظر به ای که چقدر اعراض پیش مریض وجود داره یا مریض رفر میکنیم برشان که میره به ICU و یا که پیش خود ما نگاه میکنیم و سپورتیو کیر برشان اجرا میکنیم. خب مثل تمام ویروس های دیگه تداوی کووید به نظر اطفال هم سپورتیو می باشه و رمدزویر تنها به مریضایی که پیشان MIS-C سندروم دیده میشه برای از اونا تا هنوز استفاده شده، در غیر از دیگه استفاده نشده. مریضایی که مثبت میاین اونا میتونن که به دو رقم فالوآپ شون در پیدیاتریکس یا ای که امروی دکتر پرایمری کیرشان به تماس میشیم اگر اونا میخواین که به حساب ادامه بتن منیجمنت طفل. تقریبا هر 1 تا 2 روز بعد میرن پیش پیدیاتریشن خود و دوجا مراقبتشون صورت میگیره و اگر پیدیاتریشن آپت کنه که نمیخواد طفل ببینه رفرشان میکنیم به کووید کلینیک. ما در شفاخانه خود از ساعت 12 بجه بعد از پیشین تا 12 بجه شب after our pediatric emergency services هم داریم که در او باز امی طفلایی که کووید داشته باشه او رو پس میخوایم در شفاخانه و خود ما هم میتونیم که فالوآپشون بکنیم. البته هر انستیتوت متفاوت است گایدلاین هایشان. در ابتدا قسمی که همگی ما شما خبر داریم وقتی که دیتا از چاینا برآمد گفته میشد که طفلا افکت نمیشن و تنها اگر افکت شون بسیار مایلد دیزیز می داشته باشن و جنرالی به حساب وکتور یا ناقل برای اعضای فامیل خود می باشن. متاسفانه با دیتای بیشتری که اویلیبل شد دیده میشه که طفلها همچنان میتونن که مصاب شوند و گرچه 1% کمشون با وجودن هم میتونن که شدیداً مریض شوند.
مخصوصا طفلای پایینتر از 1 سال اکیوت کووید 19 پیشان شدیدتر سیر میکنه. ولی یک انتیتی دیگه که در این روزهای اخیر تقریبا در ماه اپریل در موردش گپ زدن شروع شد، مولتی سیستم انفلاماتوری سندروم ان چیلدرن در رسپانس در مقابل کووید 19 بود. اولین رپورت از انگلند اپریل 2020 برآمد که اونا در حدود 8 طفل داشتن که مثل کاواساکی دیزیز پرزنت شدن. بعد از او تقریبا در تمام ممالک حداقل چند کیس پست کووید 19 MIS-C دیده شده. در شفاخانه ما متاسفانه که بر ما بسیار شورت نوتیس دادن، ما سلاید تهیه نکردیم و دیشب هم نوکری بودم وقتی هیچ پیدا نشد که سلاید تهیه کنم، فقط یگان چیزا رو پرنت کردیم به شکل پرنت براتون نشان میدم. این الگوریتم است که در یونیورسیتی اف مریلند از استفاده میشه به خاطر منیجمنت مریضایی که پیشنت سسپکت MIS-C سندروم می باشه. اگر طفل وقتی که به ایمرجنسی رو میبینیم که آیا تب داره نداره و در پالیازو چند ارگان سیستم انوالو است. اگر تب داشته باشه و تنها یک ارگان سیستم انوالو باشه، در صورت مینیمم ماینات که MCBCD و CRP صورت پیشش اجرا میکنیم. بعد از او نظر به که در ماینات چی را پیدا میکنیم تصمیم گرفته میشه. اگر سیویر لیمفوپینیا داشته باشه، در صورت ماینات دیگه که دی دایمر و فریتین لول و BMP و تمام ماینات دیگر اد میکنیم و بعد از او دوباره تصمیم گرفته میشه. اگر دی دایمرشان 6 چند نورمال بلند باشه، در صورت طفل باید به ICU بستر شود و باز در راوت منیجمنت ICU میره. اگر معاینات خونش بناین باشه، در صورت طفل از شفاخانه رخصت میکنیم و طفل میتونه که امروی پرایمری کیر خود فالوآپ بکنه. هر 2 تا 3 روز میتونن کجا ببینن و نظر به لوحه کلینیکی طفل PCPش میتونه تصمیم بگیره که آیا دوباره میخوایم معاینات بکنه یا نکنن و فالوآپ میشه. فالوآپ حداقل باید تا 14 روز ادامه پیدا کنه. اگر در 14 روز کدام مشکل جدی پیش طفل به وجود نیامد، دیگه سیف است که قبول کنیم که طفل خوبتر شده. اما اگر طفل تب داشته باشه و زیادتر از 2 یا زیادتر ارگان سیستم انوالو شده باشه، در صورت باز طفل به یونیورسیتی اف مریلند به انتقال داده میشه، یا در وارد پیدیاتریکشن یا در ICU نظر به سیویریتی طفل وضعیت طفل. و پیش از که مریض روان کنیم CMP شان، امرای CRP، فریتین، فایبرونجن، PT TINR و BNP شان چک میشه. خب MIS-C سندروم چی است؟ این مولتی انفلاماتوری سندروم in children در کانتکست کووید 19 پیش اطفال دیده میشه. در بسیاری وقت در پیش طفلا PCR کووید 19 منفی می باشه، اما سیرولوژی پیشان مثبت می باشه. از این خاطر تو فکر میشه که این شاید پست انفکشس کامپلیکیشن کووید 19 باشه. اما در پیش یک تعداد طفلا، در حدود 20% طفلا میتونن که PCR کووید 19 همچنان مثبت باشه. خب بر صورت وقتی که طفل با تبی که بر زیادتر از 24 ساعت ادامه پیدا میکنه و respiratory symptom، abdominal symptom و neurological symptom مراجعه میکنه، پیشان ما سسپکت میکنیم که شاید MIS-C سندروم داشته باشن. از نگاه اپیدمیولوژی اینا تفاوت می داشته باشن. یک کمک امروی اکیوت کووید 19. اکیوت کووید 19 زیادتر در طفلای پایینتر از 1 ساله شدیدتر می باشد، حالان که MIS-C در طفلای بالاتر از 11 ساله زیادتر شدیدتر سیر میکنه. همچنین پرزنتیشن MIS-C سندروم بسیار زیاد شباهت به کاواساکی دیزیز می داشته باشه. تفاوتش امروی کاواساکی دیزیز دیگه است که کاواساکی دیزیز زیادتر در طفلای خرد و
در انفنس دیده میشه، حالان که کواساکی دیزیز زیادتر در ادولسنت و ینگ ادالتس دیده میشه تا سن 21 سالگی. و ات فکر میشه که امی هایپر انفلاماتوری کندیشنی که از باعث کووید 19 در وجود می ریسپانسیبل باشه برای از امی MIC سندروم در پیش اطفال که بسیار زیاد شباهت به ماکروفیج اکتیویتینگ سندروم و هوموفاگوسیتیک هیمولیتیک لیمفوهیستوسایتوزیس می داشته باشه که در تمام از اینا یک سایتوکاین استورم به وجود میاد. قسمی که میفهمین کووید 19 ACE2 را انهبیت میکنه و داون ریگولیت میکنه ریسپتورهای ACE2 را و از او باعث سوی سایتوکاین ها در وجود بسیار بالا میره و یک هایپر انفلاماتوری پروسس به وجود میاره. هایپر انفلاماتوری پروسس امرای هایپر کوآگولابیلیتی همزمان به حساب سر میکنن و دست با دست هم پیش میرن. اگر پس دوباره به ما کوشش میکنم که یک عکس براتون نشون بدم اگر دیده شوه. دکتر سبگل میتونین شما اسکرینتان هم شیر بکنین؟ قسمی که گفتم متاسفانه ما سلایدها را نساختیم و زیادتر چیزا به شکل در تلفنم است. ما شاید کامپیوترم را خود نبرده بودم و غیر از هیچ وقت پیدا نشد. میتونین ببینین یا نه؟ بله میشه دیده میشه. بله. خب بر صورت وقتی که انترلوکینا یا بلند میره باعث از این میشه که کوآگولیشن کاسکید همچنان تحریک میکنه، فیبرینوژن سویش بالا میره، فیبرین مشجور میشه و بعد از او در مرحله بعدی خود امی پاتولوژی سوی بوجی که در شروع اینا ترومبوسایتاشون بلند نورمال می باشه، در سوی بعدی ترومبوسایت در امی مش جای به جای میشن و بلک پلات به وجود میارن و ترومبوسایت های از اینا هم پایین میره. خب بر صورت فکر میشه که MIS-C سندروم از باعث سایتوکاین استورم در پیش طفلا به وجود بیاد. از نگاه کلینیکال فایندینگ در پیش از اینا تب تقریبا 100% طفلا موجود می باشه که میتونه پرسیستنت تب باشه. اما فعلا CDC رکمند میکنه که هر طفلی که زیادتر از 24 ساعت تب حتی 38 درجه تب داشته باشه و در پولیش دیگه اعراض علائم داشته باشه باید باعث MIS-C قبول شود. گاستروینتستینال سیمپتوم پیش از اینا بسیار زیاد دیده میشه که این یک تفاوت از پرزنتیشن امرای ادالتس داره. اینا پیشن ابدامینال پین، دایریا، وامیتینگ دیده میشه. ابدامینال پین بعض وقتا به شکل اپندیسایتس تقلید میکنه. طفل می امرای سبجکتیو فیور، ابدامینال پین و تمام سانای اپندیسایتس مثبت می باشه. وقتی که ایمیجینگ پیش از اینا صورت میگیره اینا میتونن که پیشان مزنتریک لیمفادینایتس و لیمفادینوپاتی دیده شود، ایلیایتس دیده شود و اگر کولونوسکوپی شود که کامن نیست کولایتس هم پیش از اینا دیده میشه. از این خاطر وقتی که مخصوصا در ایج کووید وقتی که طفل با لوحه اپندیسایتس پیش ما مراجعه میکنن باید که حتمی پیش از اینا MIS-C را در نظر بگیریم و معایناتش را بکنیم. رسپیتوری سیمپتوم در مریضای MIS-C کمتر می باشه و صرفا تقریبا انکامن است در پیششان که باز یک چیز در کانتراست امرای ادالتس می باشه که پیش از اینا رسپیتوری سیمپتوم زیادتر شدید می باشه. و اگر باید داشته باشین تقریبا 6 هفته پیش همگی فکر میکردن که یک رسپیتوری سندروم است و تمام شفاخانه ها در مجموع کوشش میکردن که ونتیلیتر ها و یاره به حساب زیادتر خریداری کنن و در مارکت یک کمبود بسیار شدید ونتیلیتر ها به وجود آمد. اما حال دیده میشه که در کلی رسپیتوری سیستم میتونه که دیگه ارگان سیستم ها را نیز افکت بسازه. کنجنکتیوایتس پیش تقریبا 32 تا 81% مریضا دیده میشه و میوکس ممبرین غشای مخاطی انوالومنتش در حدود 19 تا 79% مریضا دیده میشه. پوندگی دست و پای و رشد
کلک‌ها انگشتای طفلا همچنان در حدود تقریبا 48% مریضا دیده میشه که به نام کووید 2 یاد میشه. بازم من معذرت میخوایم که فقط عکس براتون نشان میدم. خب و گلودردی تقریبا زیادتر از 50% از مریضا دیده میشه که این باز هم یک کنفیوژن ایجاد میکنه. زیادتر طفلا رو میفهمن که همراه استرپ فرنجایتس به شفاخانه میان که تاو می داشته باشن، لمفادینوپاتی می داشته باشن و گلونشان سرخ می باشه. در ایج کووید در پولی ازی که استرپ در نظر میگیریم و تداوی میکنیم باید که در مورد MIS-C سندروم هم به حساب متوجه باشیم و طفل کلوز فالوآپ بکنیم. از نظر کلینیکال فایندینگ MIS-C بسیار به سرعت در پیش اطفال پیشرفت میکنه. از زمانی که تشخیص میشن تا زمانی که وضعیتشان خراب میشه یگان دفعه حتی در ظرف چند ساعت میتونه که وضعیتشان خراب شود. قسمی که تقریبا 2 هفته پیش یک طفلک پیش ما مراجعه کرد، با پای خود در شفاخانه آمد و تا زمانی که ما معاینات گپایش خلاص کردیم و مریض آماده شد که ترانسفر شود، مریض در دیستریبیوتیو شاک رفت که مریض از شفاخانه امرای وازوپرسر ما ترانسفر کردیم به شفاخانه دیگه. اینقدر به سرعت اینا میتونن خراب شون و از طرف دیگه میفهمین که در ایج کووید همیشه وقتی که در مورد کود بلو صحبت میشه باید که استاف اول کوشش کنین که محافظه کنین نظر به مریض. متاسفانه چیزی که کاملا مخالف تمام چیزایی که ما شما یاد گرفته بودیم در گذشته می باشه. خب بر صورت شاک در حدود 60 تا 80% از طفلا دیده میشه که دیستریبیوتیو شاک می باشه. دیگه کاواساکی دیزیز لایک سیمپتوم که اونمو کنجنکتیوایتس است و انوالمنت غشای مخاطی است و اونا در حدود 50 تا 64% طفلا دیده میشه. رسپیراتوری سیمپتوم پیششان کمتر است اما با وجود از آن میتونه که در حدود 50 تا 60% طفلا مصاب به ازو شود. دیگه هالمارک انفلامیشن در پیش از اینا سیروزایتس است که میتونه که یا اسایتس داشته باشن، پریکاردیال افیوژن داشته باشن و پلورال افیوژن داشته باشن. این هم در حدود زیادتر از 24 تا 57% کیس دیده میشه. اکیوت هپاتیک فیلیر که باز فولمننت MIS میسازه در حدود 21% طفلا دیده میشه. از نگاه لابراتواری مثل که پیشتر دکتر سبسانا گفتن تقریبا عین فایندینگ رو پیدا میکنیم. یا WBC میتونه نرمال باشه اما لیمفوسایتوپینیا می داشته باشه، امرای نتروفیلیا و در مراحل اول پلیتلیتس نرمال است اما در مراحل بعدی وقتی که کوآگولیشن کاسکید زیادتر پیشرفت میکنه و پلیتلیت به مصرف میرسه اینا پیشنت ترومبوسایتوپینیا هم به وجود آمده میتونه که معمولا انظار خرابتر نشان میده و در حدود 30 تا 80% اطفال که مصابه MIS می باشن دیده میشه. CRP از اینا معمولا بلند می باشه، فریتین لیول بلند است، دی دایمرز بلند می باشه و معمولا دی دایمر به سوی بسیار بالا بلند میره، حتی زیادتر از 6 تایم نرمال. انترلوکین 6 پیش از اینا سویش بسیار بلند می باشه و همچنان فریتین لیول. در قسمت ایمیجینگ قسمی که گفتیم اگر مریض پرزنت میکنه امرای ابدامینال ایشوز میتونیم که التراساوند یا سیتی سکن بکنیم. در سیتی سکن معمولا مزنتریک لیمفادینوپاتی، لیمفادینوپاتی، ایلیایتس و کولیتس شواهدش دیده میشه. چست اکس ری معمولا پیش از اینا نرمال می باشه و اگر اب نرمال می باشه پیشان بایلاترال یا یونیلاترال اوپاسیتی دیده میشه و میتونن که اتلکتازیس داشته باشه. سیتی اسکن چست اکس ری رو میمیک میکنه. از نگاه چون تقریبا MIS-C زیاد شباهت به ایتیپیکال کاواساکی دیزیز داره، کاردیاک فایندینگ پیش از اینا زیادتر سرش کپیتالایز میشه.
در اکو left ventricular function میبینیم و همچنین coronary arteries را evaluate میکنیم. اگر پیش مریض left ventricular dysfunction موجود باشه و یک coronary artery dilatation یا aneurysm موجود باشه، پس 100% MIS و منیجمنت ازی ضرورت داره که در ICU صورت بگیره و معمولا به صورت immediately the patient IVIG شروع میشه. نیورو ایمیجینگ در پیش طفلا قدر نمیشه، با وجودی که پیشان اعراض علائم نیورولوژیک بسیار زیاد می باشه، لتارژی، سردردی و گنسیت و گپا پیشان زیاد می باشه. بر کیس دفینیشن WHO و CDC اردوشان ریکامندیشن علیده خود دارن، با وجودی که تقریبا با هم دیگه شباهت داره، اما فکر میکنم CDC یک کمک مور زیادتر اگریسیو پیش میره. CDC میگه تمام طفلایی که بالا پایینتر از سن 21 هستن و در پیششان حداقل فیور می داشته باشن زیادتر از 24 ساعت و فیورشان در حدود 38 درجه سانتیگراد می باشه و پیشن abnormal laboratory finding lymphopenia و increase in D-dimer و CRP SAR دیده میشه و همچنان در صورتی که severe illness gastrointestinal symptom داشته باشن اینا را MIS قبول میکنن. WHO باز میگن که باید فیور برای بین اطفال 11 تا 19 ساله، تب برای زیادتر از 3 روز و دیگه که elevated labs همو CRP و D-dimer لولش و لمفوپینیا و همچنان شواهد ارگان سیستم فیلر at least 2 ارگان سیستم انوالو کرده باشه او را چی میکنن. بخاطر که کاردیاک دیسفانکشن در پیش از اینا چک کنیم، باید که قسمی که پیشتر گفتیم اکو شوه و همچنان لول تروپونین و BNP برین ناتریوریک پپتایدز پیش از اینا چک میشه و بعد از او ترند میشه نظر به ای که سوی ای ابنورمالیتی ها به کدام اندازه می باشه تداوی تفاوت میکنه. دیگه معایناتی که در پیش از این طفلا باید ما بکنیم، قسمی که گفتیم پیشتر ای میتونه که کاواساکی دیزیز پریزنتیشن شبه خود داشته باشه و یکی تاکسیک شاک سندروم داشته باشه. از این خاطر در پولی کووید تستینگ باید که بلاد کلچر شانه بگیریم، یورین کلچر، ستول کلچر، دیگه وایرال پانل، رسپیری وایرال پانل، CMV I'm sorry CMV شانه میبینیم امرای ایپسن بار ویروس و تمام ایماناتشان روان میکنیم که رول اوت بکنیم دیگه چیزای شد. تا فعلا در امریکا تا هفته گذشته 2 نفر از MIC فوت کرده بودن که 2 طفلکا که یکیش اندرلاینگ ایکولای سپسیس هم داشت. دیگه از خاطر بوجه که انظارش خوب نیست، اما باز هم همیشه کوشش میکنیم که دیگه کوموربیدیتی ها را پیش از این طفلا رول اوت بکنیم. تداویشان طفلا باید که در ICU بستر شوند در صورتی که زیادتر از 2 ارگان سیستم انوالو می باشه. اگر کاردیاک دیسفانکشن می داشته باشن در صورتی که دیستریبیوتیو شاک داشته باشن در مقابل فلوید ریساسیتیشنی کاملا مقاوم باشه، هر قدر مایات بر طفل بتیم فایده نمیکنه. از خاطر باید که وازوپرسور را در مرحله اول پیش از اینا شروع بکنیم که شامل دوپامین، دوبوتامین می باشه. برای کاردیاک دیسفانکشن میتونیم ملرنون برشان بتیم. در قسمت طفلایی که کووید PCR شان مثبت می باشه FDA اپروف کرده که برای از اینا میتونیم رمدزیویر بتیم، اما تا فعلا کدام دیتایی که آیا رمدزیویر پیش از اینا فایده میکنه یا نمیکنه 100% چی نشده. طفلایی که پیشن کرونری آرتری دایلیشن یا انیوریزم می باشه ارلیان پیش از اینا IVIG رو شروع میکنیم و
اسپرین برشان داده میشه تا که از کامپلیکیشن های بعدی جلوگیری شود. یک چیز دیگه که در بین اطفال و کایلایی که مصاب کووید 19 هستند تفاوت داره است که در ادالتس وقتی که استروئیدز بر مریض میتن معمولا ویروس زیادتر دوام میکنه و 30 روز بعد از بهبودیشان چانس اختلاطات پیش از اینا زیادتر میشه. حالا که در طفلایی که با MIS-C سندروم مراجعه میکنن استروئید نتیجه بسیار خوب داده تا هنوز و دوز استروئید در حدود 2 تا 4 میلی گرم پر کیلو می باشه که تقریبا به مراتب بالاتر از دوز ازما و اینیشل دوز کاواساکی دیزیز می باشه. در قسمت تداوی برای انترلوکینا، اناکینرا و تکلوزیما و غیره در پیش طفلا هنوز دیتا وجود نداره. چندین ترایل در جریان هستن که در بعضشان یک دور استفاده کردن، در بعضشان دواهای دیگر تا هنوز کدام نتایج وجود نداره و قسمی که بیشتر گفتیم در کووید همه چیز هر روز تغییر میکنه. یک گایدلاین آدم نمیتونه تا هنوز پیشنهاد بکنه که همگی یونیورسالی از استفاده بکنه. تا هنوز دو گایدلاین نداریم. در قسمت فالوآپ از طفلا باز هم دیتا بسیار زیاد هنوز وجود نداره که یک یونیورسال فالوآپ گایدلاین پیشان آدم بتونه پیشنهاد بکنه، اما در مجموع طفلایی که با کاردیاک involvement LV dysfunction و coronary artery dilation and aneurysm مراجعه میکنن. در صورتی که تنها LV dysfunction داشته باشن و coronary artery نرمال باشه اکو دمو شروع میشه و بعد از او اگر کلینیکلی ایجاب میکنه اکو پیش از اینا میشه و اگر نمیکنه ضرورت نمی باشه که اکو شود. کسایی که mild dilation یا انیوریزم خرد داشته باشن پیش از اینا در جریان که در شفاخانه هستن هر 2 تا 3 روز بعد اکو میشه که دیده شود که آیا امی coronary artery aneurysm stable میشه یا که پیشرفت میکنه. وقتی که داکیومنت شد که coronary artery aneurysm stable شد و دیگه پیشرفت نمیکنه بعد از اون میشه که اکو هر 2 تا 3 هفته بعد هم اجرا شود و حداقل برای 6 تا 12 هفته بعد از acute phase فالوآپ برای اکو ادامه خواهد داشت. کسایی که باز انیوریزم بزرگتر می داشته باشن در پلی اکو کاردیاک ام آر آی نیز پیش از اینا اجرا میشه و فالوآپ از اینا زیادتر به حساب نزدیکتر به هم می باشه، کلوزر فالوآپس ایجاب میکنن. باز هم هنوز دیتا در مورد ازی که تا چقدر وقت اینا رو باید فالوآپ بکنیم و لابز از اینا چقدر how often we should do the labs هنوز دیتای قطعی وجود نداره و همه چیز هر روز تغییر میکنه. دیگه به صورت خلاصه وقتی که والدین گرامی طفلایشان پیششان تب موجود میده باشه و از ابدومینال پین شکایت میکنه و شما مطمئن هستین که در ظرف 14 روز گذشته حتی تا 4 هفته گذشته اینا با تماس کسی بودن که کووید 19 داشتن، بهتر است که یا پیش پediاتریشن تر مراجعه بکنین و یا که به شفاخانه مراجعه بکنین بخاطر که اینا چانس دارن که MIS-C سندروم داشته باشن. در غیر از او قسمی که پیشتر گفتیم فالوآپ برای PCP و در حدود اگر تا 14 روز بعد از شروع سیمپتوم هنوزم اسیمپتوماتیک باقی میمونن و یا حالتشون خراب نمیشه فکر میشه که دیگه پیشان مشکل ایجاد نمیشه.